سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ چه خبره؟ چیکارا میکنید؟ امروز بالاخره بسته ای که سفارش داده بودم رسید دستم. یه دونه گوپرو 13 سفارش دادم که دیگه کیفیت ویدیو از این بهتر بشه. گوپرو 13 گرفتم. حالا اومده برام، من خودم خونه نبودم، زنگ زدم گفتم سرایدار بذاره روی ماشین. دارم میرم سمت خونه، بریم ما هم یه آنباکس کنیم و گوپرو رو. یه کیفیت از این بهتر میشه، لرزش ویدیو خیلی کم میشه، نایت رایت براتون اضافه میکنم، یه راحت تو شبم میتونم ویدیو بگیرم. با گوشیش هوا که یه ذره تاریک میشد این استابلایزرش ضعیف میشد، ویدیو خیلی تار و تکونای خیلی بدی میگرفت. دیگه الان قشنگ با گوپرو بهترین مدلش هم خریدم، نیومدم یه مدل پایین بگیرم مثلا که قیمتش پایین تر باشه، بهترین مدلش رو خریدم. یه باید شما بهترین کیفیت رو ببینید دیگه. من این گوپرو رو فقط به خاطر شما خریدم، یعنی من خودم که برام فرق نمی‌کرد با گوشی بگیرم یا با گوپرو، فقط به خاطر اینکه شما راضی باشید از کیفیت ویدیو، راضی باشید، خوشتون بیاد. یه چیزی حدود 30 میلیون پول دوربین دادم. پس شما هم لطفا حمایت کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، ویدیو رو کامنت بذارید، ایده بدید به حالا تو فکرم براتون ویدیوهای آموزش موتور سواری هم بذارم. اینم اگه دوست دارید خودتون توی کامنت ها بگین. چند تا ایده دارم، یکیش آموزش موتور سواریه، یکی دیگهش که اولین موتور چی بخریده. یه سری ایده ها دارم حالا تو سرم. دیگه الان گوپرو هم گرفتم، هم خیلی راحت تر و با کیفیت تر میتونم براتون ویدیوهایی که تو ذهنمه رو بگیرم. باز خودتون هم اگه چیزی دوست دارید بگید، حتما براتون ویدیوشو بگیرم. بکنه گذاشته باشه رو ماشین که معطل اون نشیم، بخوام وایسم حالا سرایدار بیاد. آخه فعلا بذارم این دقیقه موتور هم اینجا باشه ببینم گذاشتتش. آره گذاشته. خب اینم از بستم. باشه موتور رو پارک کنم بریم بالا آنباکسش کنیم. خب اینم بستم. خود گوپرومون براش یه دونه محافظ و گلس دوربین و صفحش هم گرفتم. اینم گوپرو 13 باندل هستش که کیف و با رم خودش داره. یه دونه از این مانتا داره که بخوای وصل کنی به کلاه اینا. خود دوربینه ولی در نمیاد. اینم خود دوربین، لنزش،
عالیه، چسبید بهش. ولی اینو آخر سر میکنم. چه صدایی داد نمیدونم افتاد صداش یا نه. نه از برچسب نمایشگر جلوش دیگه. این هم که بخوای چسبیه بخوای بزنی به کلاه میتونی با این بس کنی به خود کلاه. یه دونه هم از این گیره هاش داره برای بستنش. این هم سیم شارژرش که تایپ سی به تایپ سیه. دیگه اینجا چیزی نداره. این چی؟ این باتریش. این هم باتریش. این هم احتمالاً رمشه که نیست. رمش کجای رمش اینجا. این رم 64 گیگ هم هست مال سن دیسک. دیگه دفترچه هاشه که به کار نمیاد. برچسبای خود گوپرو. این بازم دفترچه. حالا وصل میکنم به کلام. اینا باید آپدیتش کنم. آپدیت کنم وصل کردم به کلام. یه دونه تستم بیرون پشت موتور براتون میگیرم. خب بچه ها اینم میشه نمونه تصویرش. حالا من فعلا تنظیمش نکردم، یعنی همینجوری فقط بستمش به کلاه، نه تنظیمات خود کیفیتیشو درست کردم نه زاویه رو دوربینو. فعلا همینو داشته باشید دیگه. این ویدیو اولش آخرین ویدیوم با گوشی بودش دیگه. از این به بعد با گوپرو با کیفیت بالا براتون فیلم بگیرم. حالا نمیدونم الان چیزی میبینید یا نه. میگم باید زاویه‌شو تنظیم کنم که یه ویدیو خیلی خوب و خفن بشه از توش در آورد.